سلام به روی ماهتون. من این بار اومدم با یه هدبند اسپورت. میگم اسپورت چون که ساده هستش، هم میتونید برای خانم ها استفاده کنید هم برای آقایون، و از اون مهمتر عزیزانی که مبتدی هستن فقط میل دست گرفتن و زیر و رو بلد باشن کافیه، میتونن این بافت خوشگل رو ببافن. البته که الان ساده هستش، من بعدم براش نقشه که چه اتفاقی براش میفته. تا آخر ویدیو همراه هم باشید، سورپرایز میشید. میخوام بهتون بگم که چند گرم نخ برده. ترازو آوردم 25 گرم. خیلی عالیه، خیلی. با هر نخی هم که دوست داشته باشید میتونید ببافید. یه توضیح اجمالی دربارش بدم و بعد بریم ببافیم. با یه تعداد دانه شروع کنیم به بافتن. کشباف رو میبافیم. از این قسمت افزایشی داریم، ما میتونیم اینجا رو دیرتر شروع کنیم، یعنی این قسمت کشباف که میفته پشت گردن رو دارم بهتون نشون میدم، انگار اینجا که میبینید. آره، این قسمت میفته پشت گردن که البته ما نصفش رو اول میبافیم، نصفش رو آخر میبافیم و بعد شروع کنیم به اضافه کردن که این حالت هفتی میفته. ساده میبافیم، ساده میبافیم، ساده میبافیم تا برسیم به این سمت. دوباره کم میکنیم تا برسیم به همون تعداد دانه و اون کشباف رو میبافیم. تمام، درزش رو هدبند ما آماده است. بریم با هم ببافیم. با این مارک کانوا میبافم. آلیز کتان گلد هستش. متراژش رو بهتون بگم، کد رنگش که 67 هستش. 100 گرم 330 متره. نوشته که با میل 3.5، اما خب من با میل 2.5 میبافم. میدونیم دیگه میل باید متناسب با دست و بافتمون باشه. من میخوام یه بافت منسجم تری داشته باشیم. میل شماره 2.5 هستش که من به خاطر اینکه بافتم کوتاهه، تعداد دانه ها کم هستش، روی 5 میل میگیرم. شما میتونید روی میل بگیرید و ببافید. منظورم از میل اینا هستش که ته داره. برای شروع باف ما یه مقداری نخ رو آزاد میذاریم، حدوداً 40 سانت، و شروع کنیم به سر گرفتن دانه. یک دانه به این صورت اول گره میزنیم و بعد 19 دانه سر میگیریم، جمعاً 20 تا. این دانه ها رو خیلی سفت سر نگیرید. به همین صورت رد میشیم، از پایینی بالایی رو میگیریم و بیرون میکشیم. 2 4 6 8 9 10 11 12 13 اضافه نخمون زیاد بود، اشکالی نداره، گره میزنیم. کمتر بگیرید دیگه شما. دانه اول نبافته به میل گرفته میشه و دانه بعدی زیر بافته میشه. دانه بعدی رو زیر، رو زیر. به همین صورت تا انتها میبافیم. تا اینجا. دارم میرسم به دونه های آخر. رو زیر رو. دانه آخر بافتمون همیشه از سمت چپ زیر بافته میشه. برمیگردیم. دانه اول نبافته و دانه ها هر طور که هست میبافیم، میشه همون روش قبلی، زیر رو زیر. همینو ادامه میدیم تا انتها و باید حدوداً 5 الی 6 سانت ببافیمش که من میبافم، برمیگردم و به شما میگم که دقیقاً چند سانت و چند رنج بافتم. ما میتونیم این الان انتهای رنج، ببینید دانه آخر از سمت چپ زیر بافته میشه.
ما میتونیم این پهنا رو بیشتر یا کمتر داشته باشیم دیگه. این دل بخواهه و بستگی به ضخامت نخم داره. من با این نخ که دیگه ضخامتش رو بهتون گفتم 330 متری هستش، جزء نخهای معمولی رو به نازکه. اگر که بخواید مثلا با یه نخ ضخیم‌تر سر بندازید قطعا باید تعداد کمتر سر بگیرید و برعکسش اگه نختون نازکتر هستش تعداد بیشتری سر بندازید، فقط تعداد دانه ها زوج باشه. بافتم ببینیم که چند سانت شده. 6 سانت و 22 رنج. قطعا شما اگه با نخ متفاوتی ببافید تعداد رنج ها متفاوت خواهد بود، ولی 6 سانت ببافید اوکی کافیه. 6 سانت. حالا ما اینجا 20 دانه داریم، تعداد دانه هامون زوجه. میخوایم که روی دانه وسط مدلمون رو ببافیم. مشخصه دیگه وقتی که زوجه دانه وسط نداریم، پس میایم چیکار میکنیم؟ 9 تا برای سمت راست میگیریم، این دانه میشه دانه مدلمون وسطی و این طرف دوباره 10 تا میبافیم. هر مدلی که دوست دارید میتونید روی این مدل هدبند ها پیاده کنید، مثل مدل قبلی که این مدل بود و گفتید که بهش میگید دونه برنجی. اگه همینو مستقیم ببافیم، یعنی هر دونه سر خودش بافته بشه، مدادی میشه، ولی به این صورت که جا به جا میشه دونه برنجی. اوکی. گفتم یه مدل ساده تر داشته باشم، اسپورت تر باشه که اگه خواستید برای آقایون هم ببافید دیگه دغدغه‌ای نداشته باشه. 9 تا دانه اول رو همونطور که میبافیم، یعنی دانه اول نبافته زیر رو. و اینکه حالا من 20 تا دارم دیگه، هر چند تا دانه داشتید نصف کنید، مثلا 24 تا، حتما هم زوجه دیگه، میشه 12 تا. یکی کمتر میبافیم، از 12 تا 11 تا میبافیم. پس من الان 20 تا دارم، نصفش میشه 10 تا، یکی کمتر 9 تا میبافم تا برسم به دانه 10. 2 4 6 8 9. این دانه که خط زیر ما هستش میشه دانه 10. قبل و بعد دانه اضافه میشه. نه خب به این صورت نگه میداریم، یه حلقه ایجاد میکنیم. ببینید به این شکل یه حلقه میندازیم. دانه بعدی که دانه زیر هستش بافته میشه و 2 مرتبه این کار رو تکرار میکنیم. میندازیم روی میل و نخ رو میکشیم. ما بقیه دانه ها همینطور که هست بافته میشه. رو زیر 10 تا یا نصف دانه هایی که باقی مانده دیگه میبافیم. خیلی ساده است، در عین سادگی بسیار زیبا و کاربردی. یعنی نمیدونید اصلا معجزه این روزهای من شده این هدبند. خیلی خوبه. سرما نداریم دیگه، واقعا الان تو آبان هستیم، یعنی تو تهران هنوز اونقدر سرما نداریم که من بخوام کلاه سرم بزنم. این هدبند واقعا چیز خوبیه، مخصوصا برای یکی مثل من که میگرن دارم، سینوزیت هستش. راجع برگشت، دانه اول نبافته و بعد زیر رو بافته میشه. حالا راجع برگشت 10 تا میشه، یعنی اون تعداد بیشتره. میبافیم تا برسیم به دانه‌ای که اضافه کردیم. اینجا هستش دانه‌ای که اضافه کردیم، دانه‌ای که بافتیم و دوباره اضافه کردیم. هر چند تا دانه که هست از رو بافته میشه. واردش میشیم، رو میبافیم. رو شد 3 تا رو. دوباره بقیه دانه ها همونطور که هست زیر و رو بافته میشه. تا انتها دانه آخر زیر بر. یه کوچولو افتاده. خب مدلمون حالا میبافیم باز بهتر دیده میشه.
دانه اول همونه دیگه، دانه اول نبافته. این 9 تا این تعداد دانه اول و آخر سر جاشه، فقط به اون دانه های ساده بافی وسط اضافه میشه. میبافیم میبافیم میبافیم. 2 4 6 8 9 رسیدم به این 3 تا. میتونیم یه مارکر هم بذاریم که بدونیم اینجا شروع بافته. این هم میشه مارکر. قبل از دانه های ساده بافی دانه اضافه میکنیم. دانه های ساده بافی رو میبافیم که 3 تا زیر هستش. 1 2 3 و بعد دوباره دانه اضافه میکنیم. حلقه میندازیم روی میل. دانه های انتهایی رو که 10 تا هستش میبافیم همونطوری که هست. زیر و رو میبافیم. این مدل نسبت به مدل قبلی که الان بهتون نشون دادم کشسانی کمتری داره. ببینید این طرف کش میاد دیگه، ولی این طرف کشسانیش کمتر. اما باید بگم که روی سر خیلی خوش فرم‌تر وای میسته. نبافته، زیر، رو بافته میشه تا برسیم به 5 تا دانه. الان شده 5 تا اینجا. هر 5 تا رو بافته میشه. 2 3 4 و 5. مارکرمون رو رد میکنیم و ادامه میدیم. دوباره دانه ها همونطور که هست بافته میشه و دیگه باید ببافیم تا برسیم به پهنای دلخواهمون. این کاملا به سلیقه شما بستگی داره دیگه. اینجا هم افتاد، میبینید یه مثلث ساده بافیه. یک رژه دیگه با هم ببافیم. دانه اول نبافته، زیر و رو میبافیم. 9 تا مارکر هم گذاشتیم دیگه، میدونیم کجاست. مارکر رو رد میکنیم. یک دانه اضافه میکنیم، روی میل میندازیم. 5 تای بعدی زیر بافته میشه. 1 2 3 4 5 و دوباره دانه اضافه میشه. نخ روی میل میندازیم. دانه های انتهایی رو میبافیم. دانه آخر که رسیدیم از سمت چپ میبافیمش که خوشگل بشه. خیلی باحاله. رژه برگشت رو میبافم. دانه اول نبافته و زیر رو. همینطور تا برسیم به دانه های ساده بافی. از دانه ای که اضافه شده دیگه تا آخری که اضافه شده رو میبافیم. هر رژه رفتی که ببافیم 2 تا دانه به این تعداد اضافه میشه. مارکر رو رد میکنیم و بعد دوباره کش باف میبافیم. حالا دیگه من این دو رژ رو ببافم، تکرار کنم تا ببینم که به کجا میرسم. برمیگردم میگم تعداد دانه ها چند تا شده و چند سانت پهنا شد. یه چیز کاملا دلخواهه. شما همین الان میتونید این باف رو نه اینکه تموم کنیم، اضافه کردن رو تموم کنیم دیگه. از اینجا به بعد ساده ببافیم. و مشخصه دیگه پهنای هدبند ما خیلی کم میشه، فانتزی میشه. ما میخوایم که پوشش بده، هم هدبنده هم یه پوششی هستش برای روی سر. پس میبافم، برمیگردم. من بافتم تا این قسمت رسیدم و دیگه کافیه. اوکی، مخصوصا اگر که میخواید مردونه ببافید کمتر اضافه کنید. آقایون دوست ندارن که زیاد پهن باشه، ولی خب برای خانم ها چون که بخوایم کاملا روی سر رو بپوشونه میتونیم بیشتر هم اضافه کنیم.
الان تعداد دونه های من شده 38 تا، یعنی 18 تا دونه اینجا اضافه شده. 2 4 6 8 9 مرتبه از هر طرف اضافه شد و اندازش رو هم بهتون بگم. البته که این الان توی بافت جمع شده، یه ریزه بلندتره. اوکی، 11 سانت 12. میدونم که 12 چون کشیدمش بیرون. اگه مثلا روی میل سیمی ببافیم برای اندازه گرفتن خیلی بهتره، اما من کلن با 5 میل راحت ترم. همین بافت رو دیگه ادامه میدیم، اضافه نمی کنیم. فعلا باید ببافیم تا نصفش رو ببافیم، دوباره همون اندازه باید ببافیم مثل این بافت. اگر این بافت رو ندیدید حتما برگردید ببینید، اینم خیلی خوشگله. این مدل دار بود، گفتید که ساده میخوایم و برای آقایون ساده هم خیلی بهتره. خب ببینید از اینجا بافتیم، اضافه کردیم، این قسمت رو ساده بافتیم. ساده منظور از ساده نه اینکه مدل ساده افزایشی یا کاهشی نداریم، ساده ادامه میدیم، همین تعداد دانه ادامه میدیم. پس دانه اول نبافته زیر رو بافته میشه تا برسیم به دانه های ساده بافی. دانه های ساده بافی همونطور بافته میشه، دیگه نیازی نیستش که اضافه کنیم. الان هست رو اینجا همیشه اضافه میکنیم که دیگه اضافه نمی کنیم، همین تعداد دانه بافته میشه که 19 تا دانه هست. میبافیم دانه ها، میرسیم به اون طرف، باید کش بافت رو ادامه بدیم. رو زیر دانه آخر از سمت چپ زیر بافته میشه. برمیگردیم، دانه اول نبافته زیر و رو میبافیم. میبینید الان چقدر بافتم؟ یک دسته. شماره میل و نخ باید مناسب هم باشن و بستگی به دست داره، یکی شل میبافه یکی سفت میبافه. یه نمونه ببافید ببینید که چطوره. باب میلتون هست؟ یه وقتا هم برای من عکس میفرستید، من هیچی نمیگم. یه وقتایی هم دیگه میگم، چون من کار تمیز ازتون میخوام، قبول ندارم. تمام نکته ها رو بهتون میگم و ازتون یه کار فوق العاده تمیز و حرفه‌ای میخوام. آموزش رایگانه اما هیچ فرقی برای من نداره، چه آموزش رایگان باشه چه هزینه‌ای باشه، بهترین شکل ارائه میدم و بهترین نتیجه رو ازتون انتظار دارم. خب دیدید دیگه این رج رو همینو میبافید. الان اینجا رو اندازه بزنم، تقریبا 11 سانت. خب ما دور سر رو داریم، الان باید ببافیم تا نصفش، اما از دور سرمون 5-6 سانت کم میکنیم چون بافتمون کش میاد. البته که این بافت کشتانیش خیلی کمتره چون این طرفی بافته شده، گفتم دیگه این وری کشتانیش خیلی بیشتره. خب 5-6 سانت، حالا همون 5 سانت کم میکنیم. مثلا دور سرمون 50، 5 سانت کم کنیم میشه 45 سانت، نصفش میکنیم میشه 22.5. این اندازه باید برسه به 22.5. حالا ببینید من براتون نوشتم، یه الگو هم براتون کشیدم. توضیح بدم، 50 سانت داریم، 5 سانت کم میکنیم 45 سانت. این دور سر جدول براتون میذارم، طبق اون دور سر رو مناسب هر سایزی که هست انتخاب کنید و ببافید. نصفش میشه 22.5 که این خط ما از اینجا سر گرفتیم تا اینجا که اضافه کردنمون کافی شده 11 سانت شده. حالا باید ببافیم تا به این نصفه برسیم و بعد دوباره باید ببافیم که برسیم به کاهشی. الان میخوایم بدونیم که اینجا کلا چقدر باید ببافیم. خب یه 11 سانت اینجا داریم، یه 11 سانت هم آخرش داریم، جمع میشه چند تا؟ 22 تا، 22 سانت.
با یه رنگ دیگه نوشتم از 45 سانتی که طول هدبند ما هست 22 رو کم میکنیم 23 سانت میمونه. پس این وسط ما باید 23 سانت ببافیم تا برسیم به کاهشی. این 23 سانت ببینید نصف این خطه میشه 11 و نیم. 11 سانت داریم، 11 و نیم سانت هم باید ببافیم تا برسیم به این خط. دوباره 11 سانت و نیم میبافیم که من جمعا بهتون گفتم از اینجا الان 23 سانت باید ببافم تا برسم به کاهشی. چون که این هدبند هست راحت میتونیم متوجه بشیم. ببینید از اینجا ما یک بار باید ببافیم تا این نصف برسیم، دوباره باید این طرفش رو ببافیم دیگه که برسیم به کاهشی. این فاصله 23 سانته. میبافم برمیگردم. اگه این همه توضیح دادم بازی ریاضی آوردم به این خاطر که شاید شما خواستید هدبندتون پهن‌تر بشه. هر چقدر که اینجا رو بیشتر ببافید پهن‌تر بشه، از این طرف این فاصله ما بینش کمتر میشه چون که این قسمت رو بیشتر بافتید. دیگه رفتم ببافم. هدبند رو بافتم، برگشتم با هم سانت بزنیم. ببینید الان این قسمتی که من گفتم کامل 23 سانت شده و این قسمت رو باید صاف در نظر بگیریم. سانت بزنیم از اینجا 23 سانت یعنی 11 و نیم تا اینجا. این خط وسط دوباره 11 و نیم سانت این بر بافته. از اینجا به بعد ما دوباره باید کاهشی ببافیم مثل این قسمت. اینجا افزایشی بود، این بر بعد دوباره کاهشی بشه. از دو طرف دانه یکی میشه. با دقت ببینید این قسمت که یکیه فقط به این قسمت بعد کشبافت و قبل کشبافت کار داریم و این کار رو انجام میدیم تا برسیم به همون یک دانه وسط. دانه اول نبافته، دانه ها همونطور که هست میبافیم، زیر و رو بافته میشه. میرسیم به دانه های زیر. اینجا هستش. این طرف دوتا یکیمون به راست هست، اون طرف به چپ. حالا با دقت نگاه کنیم، میخوایم که دوتا یکیمون تمیز در بیاد. دانه اول رو از پشت بافت، از حلقه پشتی ببینید به این صورت نبافته به میل میگیریم. دانه بعدی هم به همین صورت از حلقه پشتی از پشت بافت نبافته به میل راست میگیریم. دو دانه نبافته رو برمیگردونیم به میل چپ. این نخ پشت بافت هستش، میل سمت راست رو از سمت چپ دومین حلقه وارد میکنیم. از اینجا نخ رو میگیریم بیرون میکشیم، یکی شد به سمت راست. ما بقیه دانه ها بافته میشه تا برسیم به دو دانه آخر از همین قسمت ساده بافی. همین دانه ها بافته میشه. این رجی که داریم میبافیم رجی هستش که تکرار میشه تا ما برسیم به یک دانه، یعنی دو طرف که یکی بشه یک دانه وسط میمونه. الان رسیدم به دو دانه قبل از دانه کشبافت که این دانه رو نشانه هستش. هر دو دانه از حلقه های پشتی با هم یکی میشه، وارد میشیم و میبافیمش. پس این شد الان دو تا یکی به چپ. ابتدای بافتمون دانه ها رو باید جابجا کنیم، برگردونیم، ما بقیه دانه ها بافته میشه. ولی انتهایی همون دو تا یکی معمولی هستش. دانه های آخر رو میبافیم و برمیگردیم. رج برگشتمون همون مثل قبله، همه دانه ها رو بافته میشه، نکته‌ای نداره. از سمت چپ زیر بافته میشه. برمیگردیم نبافته دانه های کشبافت که زیر و رو بافته میشه تا برسیم به دانه های ساده بافیمون که پشت بافت رو بافته میشه. اگه حرفه‌ای هستی دیگه میدونید، ولی هستن عزیزانی که مبتدی هستن و براشون آشنا نیست، به همین خاطر من تکرار میکنم.
در جریان باشید که این کار برای خودم واقعا سخته، خیلی. چون خودم با اولین بار میگیرم و تا انتهاش رو دیگه میبافم. ولی خب همه اینطور نیستن، من باید شرایط همه رو در نظر بگیرم. پس رو میبافیم و میبینید دیگه برخلاف میلم دارم معمولی میبافم، اروپایی هم نمیبافم. زیر رو زیر. حالا یه نقشه هایی برای این هدبنده دارم، من نمیتونم انقدر ساده ازش بگذرم. دانه هایی کش بافت نمیشه، دانه آخر از سمت چپ بافت میشه. برمیگردیم و همین رجی که بافتیم رو دیگه باید تکرار کنیم. یک مرتبه دیگه میبافم و بعد میریم با هم میبافیم و برمیگردیم. نبافته دانه های کش بافت زیر رو بافته میشه. بعد از آخرین دانه کش بافت دوتا یکی داریم اینجا. از پشت باف از حلقه عقبی دانه رو نبافته میگیریم و همچنین دانه بعدی نبافته به میل میگیریم. حالا که جهت حلقه ها برگشت میندازیمشون روی میل چپ و دوتا رو با هم از سمت چپ میبافیم. افتاد، ببینید این ور زیر میبافیم تا برسیم به دو دانه قبل از کش بافت. من دارم میرسم. این دوتا با هم از حلقه های پشتی زیر بافته میشه. میریم سراغ کش بافت. دانه های کش بافته میشه. دیگه برم ببافم رج برگشتش که همین اولش کش بافته، دانه های ما بین ساده بافی رو بافته میشه و دوباره آخرش کش بافته. هر رج رفتی که میبافیم دو دانه کم میشه. برم ببافم و برگردم. بافتم، به رجی رسیدم که گفتم باید دو مرتبه دوتا یکی ها رو انجام بدیم، یه دونه اون وسط میمونه. الان دانه های کش باف رو بافتم، مثل همیشه این دوتا رو جا به جا میکنیم، از حلقه های پشتی نبافته به میل میگیریم، برمیگردونیم به میل چپ و از سمت چپ هر دوتا حلقه رو با هم به زیر میبافیم. دانه بعدی زیر بافته میشه و دوتای بعدی از حلقه های پشتی زیر بافته میشه. اینجا رسیدیم به 3 تا دانه. دانه های کش باف بافته میشه، رج برگشت رو هم میبافم. رج آخرمون یه 3 تا یکی داریم. 3 تا یکیمون رو باید خیلی تمیز انجام بدیم که اون دانه وسطی زیر همچنان زیر باقی بمونه. بهش میگیم 3 تا یکی از وسط. این رج رو هم ببافم، برمیگردم کش باف رو میبافم و 3 دانه اینجا کش بافتمون تموم شد. این 3 دانه که رج بعد دیگه یک باره یکی میشه. تعداد دانه هامون برمیگرده به همون تعدادی که بود و دیگه باید به همون تعداد رجی که اولش کش باف بافتیم باز هم کش باف رو ببافیم. دانه آخر برمیگردیم، دانه اول نبافته، دانه های کش بافت زیر رو بافته میشه تا برسیم به این 3 دانه زیر رو. حالا رسیدیم به این 3 دانه که گفتم این دانه باید وسط باقی بمونه. حسابی دقت کنید اگرم سختتون هست، چون که زیاد دیده نمیشه و من خیلی حساسم که باید حتما قرینه باشه، باید این کار رو انجام بدم. اما اگه سختتون بود یا این باف براتون آشنا نبود، همینطوری معمولی 3 تا یکی کنید. دانه اول از حلقه پشتی نبافته به میل گرفته میشه. دانه دوم هم همینطور. برمیگردونیمشون این دوتا رو به میل چپ و حالا انگار که میخوایم یکیشون کنیم، میل رو وارد میکنیم اما نمیبافیم. از این سمت دانه ها برمیگردن روی میل راست.
جهت دانه ها عوض شد و جاشون هم عوض شد. دانه دوم اوله، دانه اول دومه، دانه بعدی زیر بافته میشه. و حالا با استفاده از میل چپ این دو دانه نبافته رو میگیریم، دانه بافته رو از تو دلش بیرون میکشیم. به این صورت این دانه وسط باقی مون، ما بقیه دانه ها بافته میشه. کش بافتمون بافته میشه و تعداد دانه هامون رسید به همون 20. از این رنج به بعد دیگه همون کش بافته میشه. حالت 8 شد. اونور 7 بود، اینور 8. خب دیگه میبافم. تعداد رنج های کش باف رو برمیگردم برای اینکه بخوایم درزش رو بریزیم. حالا ما رسیدیم به این قسمت. باید این قسمت رو ببافم. 22 رنج کش باف رو هم بافتم. حالا باید دانه ها رو کور کنیم. دانه اول رو نبافته میگیریم، دانه بعدی زیر هستش میبافیم و دانه قبلی میفته روش. خب این دانه ها رو سفت کور نکنید دیگه. دانه بعدی رو هستش، رو میبافیم، دوباره قبلی میاد روش. به همین صورت تا انتها این کار رو انجام میدیم. تا انتها دانه آخر کور شد. نخ رو یکم بلندتر میگیریم که با همین نخ درز رو بریزیم. این نخ میگیریمش روی سوزن. بافتمون رو تا میزنیم به پشت بافت. این دو تکه از این سمت هم دوخته میشه. ما روش‌های زیادی برای دوخت دوز داریم که خیلی حرفه‌ای، اصلا این درز دیده نمیشه. دونه دونه تو آموزش‌های بعدی حتما اونا رو هم براتون میگم. حالا دیگه اینجا خیلی معمولی لبه ها رو به هم می‌دوزیم. میدوزم تا انتها. تا انتها نخ رو محکم میکنیم. یادتون باشه دیگه اینجا پشت بافته که دارم الان نخ رو میبرم داخل بافت. از این طرفم اضافه نخ رو میبریم داخل تار و پود و بعد دیگه قطع میکنیم. سر نخمون رو هم همینطور میبریم داخل بافت. و تمام. بافت ما تمام شد. یه هدبند اسپورت مدل نداره، آقا خانم نداره. البته که مدل قبلی هم همینطور بود دیگه، میتونستیم استفاده داشته باشیم. ببافید، لذتش رو ببرید. اما اگه فکر کردی که آموزش اینجا تموم شده، سخت در اشتباهی، بریم ادامه ببینیم چه خبره. بله، ما میتونیم هدبند رو با گلدوزی داشته باشیم که یه ست خانم آقا بهمون میده. فوق‌العاده شیک و حرفه گلدوزی انجام نمیدم دیگه، خب کارم نبودش. اما تمام سعی و تلاشم رو میکنم هر آنچه که بلدم و یاد گرفتم روی این گلدوزی به شما هم انتقال بدم. امیدوارم که دوستش داشته باشید و ازش استفاده کنید. خیلی چیز خوبیه. روی دیگر بافت ها هم میتونیم ازش استفاده کنیم. حالا اینجا برای کارگاه من یکم کوچیک بود ولی قطعا میتونید روی لباس بچه خیلی عالی میشه و کارتون رو فوق‌العاده شیک و خاص میکنه. بزن بریم اینم با هم انجام بدیم. اول از همه بهتون بگم چه وسایلی نیاز داریم برای این گلدوزی. خب کارگاه میخوایم که من اینو دارم الان پیچش رو باز کردم.
چند رنگ نخ میخوایم. خب ببینید گلم سفید و زرده و این دوتا هم برای ساقه و برگ استفاده میکنیم. دیگه این دل بخواهه و دقت کنید که به رنگ بافتتون بستگی داره. سوزن میخوایم، قیچی میخوایم و سوزن تگرد و اصلا مهمتر سوزن تگرد هم که میخوایم لایه آبشو هستش که من این طرح رو روش کشیدم. ببینید الان این طرفش رو من انجام دادم، گلدوزی کردم، پشت بافتم به این صورت تمیزه. خب بعد دیگه حالا حتما این لایه رو تهیه کنید دیگه. من یه مربع 20 در 20 تهیه کردم چون زیاد نیازم نبودم. متری میتونید تهیه کنید دیگه. ببینید خرازی ها دارن و یا خرازی های آنلاین. خب این نخم مارکش هم بهتون نشون بدم. این نکته هم از نخ بگم، الان من بومی ندارم همینه. خب ببینید این نخا 2 تا سر داره، یکی میبینید کشیده نمیشه اما یه سرش کشیده میشه. از این استفاده کنید، از این سری که کشیده میشه که این به هم نریزه. اگه بوبین داشتیم که اوکی بود ولی الان من ندارم. نکته بعدی اینجا رو ببینید چقدر گل من ظریفه، اما همین الان این نخ رو ببینید اومدم چیکار کردم. نخ از 6 تا رشته نخ تشکیل شده. خب من اومدم جداشون کردم و ببینید اینجا رو اینو باز شد 6 تا. من 3 تا رو گرفتم و باز کردم. این الان 2 تا، یکی دیگه هم باید بگیرم. اول به اندازه‌ای که نیازمون هست نخ رو قطع میکنیم، قیچی میکنیم، بعد 3 تا رشته جدا میکنیم. 2 تا 3 تا رشته‌ای به ما میده. الان اینجا بهتون نشون میدم به این صورته. من نخو اول قطع کردم به این اندازه که میخواستم، حدوداً 40 سانته. برای این گل نصفش رو برای این گل استفاده کردم، الان نصفش باقی مونده برای اون سمت استفاده میکنیم. اگه با همین گلدوزی رو انجام بدیم گلامون برجسته تر میشه. من میخواستم که کاملا روی بافت بشینه. حالا من این طرف رو انجام دادم و میخوام یه دونه دیگه این طرف بذارم، باید قرینش باشه. من اومدم چیکار کردم، این طرح رو خودم روی کاغذ کشیدم و یکی دیگه قرینه ازش کشیدم، بعدش دوباره لایه رو گذاشتم روش مثل این. الان از این طرفه میبینید با مداد روش رو کشیدم. شما هم هر طرحی که دوست دارید میتونید اجرا کنید. این دوتا الان باید قرینه هم باشه. این قسمت که افتاده برگردیم باید این طرف بیفته. حالا اینو اینجا قرار میدیم. ببینید چون میخوام قشنگ قرینه هم باشه دقیقا جاش همینجا هستش. با سوزن تهگرد ثابتش میکنم. فعلا اینجا باشه، البته اینجا خیلی مناسب نیستش. این الان بهتر. خب این الان روی هم شد. حالا بریم کارگاه. این قسمتی که پیچ داره باید رو قرار بگیره و این یکی باید زیر قرار بگیره. این وسط. خب حالا کارگاه رو میندازم روش. اگه پارچه باشه این کاملا باید کشیده بشه و اینجا صاف باشه. خب حالا من یه طرفشو که نگه داشتم این طرف رو سعی میکنم یکم بکشم که صافتر بشه. بعد کارگاه رو میندازم روش. این پیچرم کامل باز کردم. حالا محکمش میکنیم پیچشو. چون میترسم بافتم خراب بشه خیلی محکم نمیکنم. این در همین حدی باشه که ما بتونیم اینجا بدوزیم اوکیه. میریم سراغ بافت گلمون. اول از همه گل رو میخوایم ببافیم. نخ رو قطع کردم و 3 رشته نخ رو جدا کردم به همون روشی که گفتم. من تمام این رشته نخ ها رو دارم.
خب میبافم. در آخر اگر که نخی کم آوردم و خواستم قطع کنم دوباره بهتون نشون میدم. اسراف نکنیم. خب الان اینجا نخ رو گرفتم روی سوزن، انتهای نخمون رو گره میزنیم، یه گره محکم میزنیم چون که از داخل بافت در میره. این گره محکمی که گفتم، ببینید ما اینجا یه دایره داریم، این طرف رو نشون بدم بهتر متوجه میشه. اینجا یه دایره داریم و 10 تا خط دورش. دستم گرفتم، از پشت بافت از کنار این دایره وارد میشیم، سعی میکنیم از داخل بافت بیایم. ببینید این وسط ها اگه بیرون بیایم اون گره میاد بیرون، باید از داخل بافت بیایم. حالا فرق نمیکنه دیگه، هر کدوم از این خطا میایم بیرون. یه حلقه به این صورت درست میکنیم. سوزن رو از همین نقطه به پشت بافت میبریم. میبینید این حلقه در این حد که رسید، از این بالا این خطی که اینجا داره خط گلمون هستش بیرون میایم. باز هم میگم از زیر این لایه مشخصه، از داخل بافت بیرون بیایید. میایم بیرون و یه کمی اونورتر باید بریم. البته قبلش اینو کامل میکشیم بیرون تا این حلقه جمع بشه. یهو نکشید، خیلی آروم که این حالتش حفظ بشه. یه کوچولو بالاتر از این نقطه‌ای که اومدیم بیرون داخل میشیم. اولین گلبرگمون بافته شد و حالا میایم بعدی اینجا بیرون. همین بافت رو تکرار میکنیم. یه حلقه از همین نقطه داخل میشیم، این بالا بیرون. میکشیم از بالاتر از نقطه‌ای که سوزن بیرون اومده داخل میشیم. بمیشیم. بعدی همینطور باید ادامه بدیم. میتونیم سوزن رو هم برداریم. من چند تا رو بافتم، بقیه رو میبافم برمیگردم. بافتم به این صورت 10 تا کامل شد. خب این آخریه که از این بالا اومدیم، میخوایم اینجا دیگه گره بزنیم. آخر نخم هم هستش. محکم باید بکنیم نخ رو. کلک زدم. خب دوباره سوزن رو رد میکنم، بعد میگیرم داخلش رو میبرم داخل بافت.
این گلمون شد. بریم گره فرانسویای وسطش رو بزنیم. به نگاه برگوشه خیلی قشنگ‌تر. قشنگ. آی گره فرانسوی رنگ زردمون رو میگیریم از یه نقطه این وسط، دایره وسط که خالی مونده بیرون. تا اینجا. حالا ببینید از اینجا سوزن رو قشنگ کامل باید بچسبونیم به بافت و نخ رو میگیریم دورش 4 دور بسته و میایم همینجا کنار داخل میشیم. این گره شکل همینطور داخلش چند تا دیگه میبافیم تا این فضا پر بشه. این نخا رو اینطوری میکشیم پایین. گیر گلدوزی نیاز به تمرین داره. من بار اولی که گلدوزی انجام دادم هیچی اصلا نگم براتون. و اینکه همه ما فکر میکنم ما دهه 60 ها دهه 50 ها تو مدرسه داشتیم، الانیا چیز زیاد خاصی یاد نمیگیرن. بشه. چون این سمت 4 تا زدم این سمت هم 4 تا بزنم. یکی دیگه هم به نظرم جا داره. نمیدونم 4 تا خوبه دیگه. آره خوبه. اینجا نخم بلندتره، اون قسمت محکم کردنش رو بهتر متوجه بشیم. رد میکنیم از این حلقه دوباره سوزنمون رو رد میکنیم. این شد یک گره، یکی دیگه رد میشیم و همینطور از ما بین این حلقه ها همین حلقه های بافتمون رد میشیم که کاملا محکم بشه و دیگه انتهاش رو قطع میکنیم. تا اینجا. حالا از این قسمت باید بریم یه ساقه بدوزیم. ساقه سبزمون تا این قسمت های اینجا به بعد دیگه رنگ طلایی هستش. از اینجا که این فضای خالی داره دیگه ذره اومده. به بزرگی خودتون ببخشید. من خیلی حرفه‌ای نیستم تو گلدوزی، ولی دوست داشتم که هر آنچه که خودم بلدم به شما یاد بدم. تمام سعی و تلاشم رو میکنم که شما هم یاد بگیرید. با رنگ سبز از این قسمت بیرون میایم. خب ببینید حدوداً 1 سانت از اینجا تا اینجا 1 سانت وارد میشیم. نخ رو کامل نکشیدم. فاصله بین این 2 تا نقطه وسطش بیرون. حالا میکشیم نخ. خب دوباره میریم بالاتر، یعنی دقیقاً به همین اندازه. کجا برمیگردیم بیرون؟ این نقطه. اینجا. و همین بافت تکرار میشه تا اینجا.
این آخرین کوکمون هست، پس وقتی که داخل میشیم دیگه بر نمیگردیم. مثل قبل انتهای نخ رو محکم میکنم. حالا من اینجا نخ سبزم کم اومد، الان نخ میبرم و بهتون نشون میدم که دقیقا به چه شکلی باز میشه. حدودا نیم متر نخ رو میبریم. ببینید اینجا نخ رو اصلا جدا سه تا میکشیم. میتونیم تک تک هم انجام بدیم، اما این کارم به راحت چون نخامون کوتاهه باز میشه، مشکلی پیش نمیاد. اگرم پیچ خورد با دستمون بازش میکنیم. 2 تا رشته نخ داریم که میخوایم باهاش برگ ببافیم، پس میگیرم روی سوزن دوباره از این قسمت باید یک برگ همینجا بزنیم. خب میگم دیگه یه ذره نقشه من رفته اون برتر هم رفته این بر. از اینجا بیرون که اولین برگمون همینجا باشه. همین الان با مداد کشیدمش. آره. از نوکش بیرون. حالا خوب دقت کنید، چپ و راستش باید ببافیم به فاصله کوتاه‌تر. اول اینکه از همین نقطه اول وارد میشیم اینجا. خب حالا ببینید الان باید بیایم دوباره کوک بزنیم، یک بار سمت راست یک بار سمت چپ، فقط کوتاه‌تر باشه و دو تا این سمت میشه، 2 تا این طرف، پس یک کمی پایین‌تر این قسمت وارد میشیم. دوباره از همین نقطه و این بار سمت چپ دقیقاً کنار هم. باز از اینجا بیرون میایم. به اندازه کافی نخ رو بکشید، نه خیلی زیاد نه شد. خب پایین تر میشه این قسمت کنار اون نخ. از این نقطه بیرون میایم دوباره و این بار سمت چپ. برگ ما کامل شد. حالا کاری که انجام میدیم باید بیایم این سمت برمیگردیم. ببینید از داخل بافت رد میشم تا نخ برسه به این نقطه اینجاست. که نخوام نخ رو قطع و بس کنم. این قسمت و حالا همین برگ رو اینجا می بافم. پس من برم این برگ رو ببافم، دوباره نخ رو راه میارم این و این رو می بافم، برمیگردم برای قسمت طلایی. به این شکل 3 تا برگ رو بافتم، نخ رو محکم میکنم، قطعش میکنم، نخ طلایی. میریم ادامه ساق اینجا بیرون میایم و این ساقه ها رو میبافیم میدوزیم. اصلا نمیشه من نگم، حتی یه وقتا به جای نوشتن هم میگم ببافیم. میریم بالاتر دوباره ببینید دیگه اینجا 2 شاخه میشه. اینو میدوزیم
حالا باز به خاطر اینکه نخ رو قطع و وصل نکنیم از اینجا برمیگردیم تا این نقطه. اگه یادتون رفت اینا بزنید کنار، این ما بینش بیرون. باز وقتی که این قسمت داخل شدیم میایم برمیگردیم از این پایین بیرون. میتونید از طرح‌های آماده هم استفاده داشته باشید. انتهای نخ رو محکم میکنیم و دیگه نخ رو قطع میکنیم. کارگاه رو باز میکنیم. من خیلی دنبال این لایه آبشو گشتم. برسیم به مرحله آخر و لایه آبشو. یه استرسی من گرفته که بیا ببین. من تمام مراحل رو همینجا جلو دوربین انجام دادم. گلدوزی رو تمرین کردم قبلش و بعد برای شما فیلم گرفتم. اما اگه این لایه آب نشه چی؟ بریم امتحان کنیم. بله یه ظرف آب آوردیم. خدایا با امید تو خراب نشه. این خراب بشه چی؟ اوی. میشه. بچه آب شد. آب شد. همین راحتی. بود من دوستم منتظر بودم. آب شد. اینجور همین خوشم. چه خوشگل شد. خیلی ناز شد. خب حالا بذاریم خوش. خب میدونید دیگه فشار میدیم. یه ذره حالت چسبناک داره. بذاریم قشنگ حل شه. اون طرحهای آماده چسبیه، میچسبه روی بافت. نمیدونم واقعا، من روی پارچه دیدم اونا رو میچسبونن اما روی بافت نمیدونم واقعا بعدش چطور. البته حل میشه دیگه، مشکلی نداره.
ولی خیلی دوستش دارم، خیلی جذاب شد، خیلی دوستش دارم، خیلی. خب حالا فشار میدیم، آبش نچلونیمشو، بعدش هم باید همینطوری یه جای صاف پهنش کنیم. ببین الان چه حسی دارم؟ حس بچه هایی که مثلا دور از چشم ماماناشون دارن یه کاری یواشکی رو، یه آزمایش علومی چیزی، دقیقا همون حس رو من دارم. بذارم خوشه، بعد بیام دیگه بهتون نشون بدم. هدبند قشنگ من تموم شد. خب تجربه اولم بود ولی خیلی ازش راضی هستم. این قسمتش خیلی عالی تر شد. و اینم بگم که گل برگ ها رو من قبل از اینکه بیام تمرین کرده بودم مثل این برگ ها بافتم. خیلی تو دل هم رفته بود. اوکی. و اینکه من خواستم یکم خلوت تر باشه، به خاطر اینکه حتی میتونستیم این قسمت رو هم کار کنیم. خب اما میخواستم که چون اینو گفتم ست میبافیم، همونطور که عکساش رو بهتون نشون میدم، خواستم خلوت باشه که زیاد تو چشم نیاد، فقط این هد خوشگل که برای خانم ها استفاده میشه گلدوزی ظریف رو داشته باشه. از کار خودم راضیم. حالا شما چه نمره‌ای بهم میدید؟ برای اولین بار بود روی لایه کار کردم، تمرین کردم اومدم، اما خب باز هم برای اولین بار بود که آموزشش رو داشتم و قطعا توی ویدیوهای بعدی بیشتر ازش استفاده میکنم. خیلی خوشم اومد، خیلی جالبه و اینکه اینقدر تمیز درآوردم، خودم راضیم. اوکی. آموزش بعدی آموزش بعدی 2 میل. البته این وسط ها میدیدی من قلابم آموزش دارم. آموزش بعدی 2 میل یه کلاه خیلی خوشگل 2 رنگ من دارم با رنگ مشکی و سفید میبافم و البته نگران نباشید کش بافت و اینا رو با یه رنگ دیگه بهتون میگم که یاد بگیرید. تا آموزش بعدی به خدا میسپارمتون. خیلی دوستتون دارم و ممنونم از همراهیتون.